گوشت بلدرچین رو معمولاً برای قشر خردسال و یا افراد کهنسال زیاد شنیدیم که مورد استفاده داره و بسیار هم پرخاصیت و مقوی میدونیمش. بلدرچین کوچکترین پرنده از خانواده قرقاول هاست. در فارسی اونو با نامهای دیگه هم میخونن، اما نام بلدرچین اصلاً ترکیه. در طب سنتی خواص متفاوتی به بلدرچین نسبت دادن. مثلا میگن بلدرچین خوشمزه و خوش‌طعمه که هم برای افراد سالم و هم برای افراد بیمار سودمنده و گوشت بلدرچین سنگ‌های کلیه و مثانه رو هم خرد میکنه و در نتیجه برای سلامتی بدن مفیده. همچنین بدن رو فربه هم میکنه. بلدرچین حیوانیه با خصوصیات پرندگان وحشی شکاری و بسیار پر جنب و جوش. بنابراین باید در وضعیتی پرورش پیدا کنه که امکان جست و خیز و پرواز داشته باشه. هرقدر ماهیچه در طول حیات خودش فعالیت بکنه، گوشت پرنده لذیذتر خواهد بود. مثل ران مرغ، دم ماهی، ران حیوانات شکاری و گوسفند و همچنین سینه پرندگان وحشی. در واقع فعالیت و جنب و جوش زیاد در بلدرچین ها باعث ازدیاد ذخیره گلیکوژن در بافتای ماهیچه‌ای اونها میشه که این امر باعث میشه گوشت این پرنده مثل پرندگان شکاری بسیار لذیذ و خوشمزه بشه. به همین دلیله که گوشت حیوانات وحشی اعم از نشخوار کنندگان مثل آهو، گوزن و بز کوهی یا پرندگانی مثل قرقاول، کپک، تیهو، دراج و بلدرچین فوق‌العاده لذیذه و قسمت‌هایی از بدنشون فوق‌العاده خوش‌طعمه. یکی از مزایای بلدرچین اینه که بعد از طبخ به دلیل وجود سلول‌های پیچیده پیوندی در اثر پخته یا بریون شدن به هیچ وجه متلاشی نمیشه و پرنده ترکیب خودش رو کاملاً حفظ میکنه و در پذیرایی‌ها زیبایی فراوانی به سفره‌ها میده و این علل خصوص برای خانم‌ها خیلی با اهمیته. اگه به زیبایی سفرتون میاندیشید، بلدرچین رو حتماً سرو کنید. دوستان، از اونجایی که پروتئین حیوانی اهمیت زیادی داره، به همین دلیل در کشورهای مختلف سرمایه‌گذاری زیادی روی صنعت گوشت طیور شده. نتایج تحقیقات متعدد نشون داده که میزان پروتئین موجود در گوشت بلدرچین 5 تا 10% بیشتر از بقیه پرندگان و نشخوار کنندگانه. به همین دلیل در اغلب نقاط دنیا متخصصان برای افراد مسن و از کار افتاده که احتیاج مبرمی به ترمیم سلول‌های از دست رفته بافت‌های خودشون دارن، مصرف گوشت بلدرچین رو تجویز میکنن. از طرف دیگه به خاطر وجود عناصر معدنی کمیاب و ویتامین در گوشت این پرنده برای بیماری‌هایی مثل آسم، تشنج و فشار خون بالا هم مفیده. همچنین گوشت این پرنده منبع خوب نیاسین، فسفر، مس، تیامین، ریبوفلاوین و ویتامین B6 و آهن و روی هم هست. جدا از گوشت بلدرچین لازمه بدونید که تخم بلدرچین هم از نظر کیفیت با تخم سایر پرندگان متفاوته. تخم بلدرچین در مقایسه با تخم مرغ به مراتب ارزش غذایی بالاتری داره. یک تخم بلدرچین هرچند که از لحاظ وزنی حدود 1/5 وزن تخم مرغ معمولی رو داره، اما در مقایسه با تخم مرغ 5 برابر فسفر و کلسیوم، 6 برابر آهن و 4.5 برابر ویتامین داره. تخم بلدرچین نسبت به تخم مرغ از مزه بهتری برخورداره و به علت کراتین خاصی که در اون ذخیره شده در درمان بیماری آسم و از طرف دیگه به علت غنی بودن از ویتامین B در درمان بیماری‌های عصبی مؤثره. همچنین تخم بلدرچین به علت وجود آمینو اسیدهای فراوان در تغذیه کودکان و بیماران هم مؤثره و از چربی کمتری نسبت به تخم مرغ برخورداره.
تهیه کنید، میل کنید و از طعم اون لذت ببرید. خاصیتش رو هم ببینید.